السلام علیکم آداب عرض سفیر محترم جناب شاہوانی صاحب رائزن فرنگی محترم جناب آقای دکتر ربانی اساتیر برجسته زبان فارسی در هند و همرتبه بنده در سفارت تاجیکستان جناب آقای مولوی بلک خانم سلیمانی و شاگردان بنده هم که اینجا حضور پیدا کرد. بنده نزدیک به 1 سال بود که از این رایزنی دیدار کردم. امروز وقتی از خانه برمی آمدم دختر کوچکم گفت میری به خانه خودت. اینکه بیش از 30 سال هست که مرتب در کارهای علمی بنده در این رایزنی به ویژه برای تدوین فرهنگ آریان با همکاران بنده مشغول هستیم و ادامه میدیم. این استفاده برای بنده به دلیل اساتید خودم به ویژه استاد دکتر عابدی که برایشون ما 2 روز پیش یه جلسه علمی هم گذاشتیم، جناب آقای ربانی هم حضور پیدا کرده بودن در به دلیل آن هست و یک نوعی تشویقی که ما مداوم در کارهای علمی پژوهشی خودمون باشیم و امیدواریم که چنان که ما از اساتید خودم دیدیم شاگردان نوجوان ما که اینجا هستن آن را ادامه بدن. به قول استاد مرحوم بنده استاد دکتر دبیر سیاوی که در فرهنگ‌های فارسی اولین جمله می نویسد پرچم فرهنگ فارسی از کجا تا کجا رفت. بنده هم زیر این پرچم از هند تا کجا گشتم فقط به دلیل فارسی است. این افتخار است که در این فرهنگ سرای زبان فارسی که با قول استاد بنده استاد عابدی زبان فارسی تنها یک زبان نیست، فرهنگ است و چنان که سفیر محترم فرمودن در هند فارسی به عنوان زبان خارجی نیست و هیچ وقت نبوده. زبانی که در هر گروه در هر قبیله در باورهای مختلف هند آنچنان متوطن گردیده که نمیشه اون را به عنوان زبان فارسی زبان خارجی مرتبط کرد. راست فرمودن جناب آقای چگانی که زبان فارسی یک نوعی حربه‌ای است علیه تروریسم. سروده های بزرگواران حتی سروده های گروهان هندی ها زبان فارسی را مرتب در سروده های خودشون استفاده نمودند. چند سال پیش بنده یک مقاله در باب این مرشدان راداسوامی نوشته بودم که بیش از سالی از عطار از مولوی در سروده های خودشون اشعار را کار بردن. کتابی است به نام به زبان هندی گرومت سدھانت به 2 جلد چاپ شده، هر 2 جلد بالای 700 صفحه است. شاید صفحه‌ای است که در آن از 14 سطر 6 سطر به زبان فارسی نباشه. این است نفوذ زبان فارسی در هند. تشریف ببرین به معبد راداسوامی ها در آگره، هیچ الهه اونجا نیست، تنها کتاب مولوی در مرکز اون معبد گذاشته شده است. تشریف ببرین به
قلعه ناگور مرکز صوفی است. در خود قلعه تقریبا 25 خانه هایی که یک زمانی به دست اشراف راجای جودپور بود، امروز برای توریست ها یک نوع امکانات پیدا کردن. در هر خانه آن یک کتابخانه کوچیکی است و اونجا هم ترجمه مولوی به زبان انگلیسی در هر خانه یک نسخه سر میز گذاشته شد. به ما کسی نمیگوید که شما بیایید زبان فارسی یاد بگیرید. کسی نمیگوید که شما بیایید مولوی را بخونید یا گلستان را بخونید. به یادم است که چند سال پیش من به خونه یکی از وزیر رفتم. پرسید از کجایی؟ من گفتم من بنده از فلان دهکده. بنده اصلا انتظار نداشتم که این مسئله زبان فارسی را هم یاد داشته باشه. گفت سلام روستایی بی‌غرض نیست. بنده گفتم بله استاد، البته شهری ها بیشتر دارن، اما منظورم این است که زبان فارسی جزو زبانهای هند است. از کشمیر تا کرالا زبان فارسی را میشه دید. از راجستان تا بنگالا زبان فارسی را میشه دید. بنده خوشبختانه سالها در ایران گذراندم. افتخار دارم به دست اساتید برجسته مشمول استاد شهری هم استاد بنده بودن. قبل از انقلاب همراه خانم ریحانه و دیگران در دانشگاه تهران برای مدتی درس خواندیم. این عضویت افتخاری برای ما افتخار که هست، اما برای کل جامعه فارسی هند هم افتخار است که شاید اولین بار است که فرنگستان ما 4 نفر که احقارالحقیر هستیم این عضویت افتخاری به ما عطا فرمود. ما واقعا تشکر عرض میکنیم از ریاست محترم جناب آقای دکتر حداد عادل و اساتید برجسته. من همین به این مطبوعات یک صحبتی داشتم و بهشون گفتم اولین نفر که در آن هیئت انتخاب کننده بودن استاد دکتر مجتبی، این ساختمون را ایشون خریده بود. سالها هست بنده همیشه هر وقتی که ایران رفتم از دیدارشون هم مستغنی شدم. مجددا بنده از همه اساتید برجسته ایرانی و هندی و از جناب سفیر محترم جناب چگانی و جناب آقای ربانی، دوست عزیز بنده آقای دکتر خزبه که وقتی ایشون رفته بودن در رجب من گفتم که خانه ویران شد برگردید. خوشبختانه امروز که بیش از 100 چند کتاب امروز رونمایی شد، خدا بیش بهشون همت بگذارد که همیشه به بنده تاشکند هم ارتباط پیدا میکنن و این هم خوشبختی هم شد که بنده هفته پیش آمدم برای یک سفر بعد از تقریبا 1 سال و این جلسه هم در همین مدت انجام شد. یک دنیا ممنونم. تشکر از همه شما.